امباپه یا هالند کدوم گلزن بهتریه؟ بریم با هم ببینیم. امباپه مهاجمیه که با هر دو پا گلزنی میکنه و میتونه از زوایای مختلف با هر دو پا ضربه نهایی رو بزنه و دروازه رو باز کنه. اما پای چپ هالند سلاح مرگبارش و بخش بزرگی از گلهاشو با پای چپش میزنه و ضربه‌های نهایی فوق‌العاده خطرناکی داره. در بازی روی زمین امباپه خیلی خطرناکه و ضربات سریع و دقیقی میزنه و در موقعیت‌های روی زمین راه‌های زیادی برای گل زدن ایجاد میکنه. اما در بازی هوایی هالند یه سلاح اضافه داره. قدرت و زمانبندی فوق‌العاده‌اش باعث شده ضربه سر یکی از خطرناکترین راه‌های گلزنیش باشه. در ایجاد خلق موقعیت امباپه برای گل زدن منتظر پاس نمیمونه و با شتاب انفجاری و دریبل‌های سریع وارد محوطه میشه و موقعیت رو به گل تبدیل میکنه. اما هالند در خلق موقعیت با حرکت بدون توپ و جایگیری مناسب، حتی وقتی توپ‌ها در یک موقعیت مرده باشه، با قدرت بدنی، واکنش سریع و ضربه‌های آکروباتیک تمام موقعیت رو به گل تبدیل میکنه. در تبدیل شوت‌ها به گل امباپه شوت‌های بیشتری میزنه و در لالیگای فصل گذشته در مجموع 146 شوت 25 تاشو تبدیل به گل کرد و با نرخ تبدیل به گل 17.2%. اما هالند با شوت زنی کمتر به سمت دروازه گل بیشتری زده و در مجموع 126 شوت در لیگ برتر فصل قبل 27 تاشو تبدیل به گل کرده با نرخ تبدیل به گل 21.4%. امباپه با تکنیک و سرعت میدرخشه، هالند با قدرت و تمام کنندگی. انتخاب تو کدومه؟ فوتبال قصه‌ای که هنوز تمام نشده.